بسم الله الرحمن الرحیم. سلام، مانده نباشین، خستام نباشین، زلام نباشین و به گزارش ویژه امروز ما خوش آمدید. ما اینمی لحظه در شهر علم و فرهنگ، هنر و ادب، شهر خواجه عبدالله انصاری یعنی هرات باستان هستم. تشکر میکنم از اینکه شما چند گزارش که ما از مرز ایران افغانستان از بندر اسلام قلعه تهیه کرده بودیم به خاطر مهاجرین ما او گزارش های ما را تماشا کردیم. بدون شک ناراحت هم شدیم، کل ما و شما اشکم ریختیم، اما نظریات شما مرا خیلی خوش آمد که مردمتان استقبال کردیم، نظرات مختلف داشتین، متفاوت داشتین و چی کنیم دیگه؟ اگر ما و شما از مهاجرین ما استقبال نکنیم بدون شک چند وقت بعد باز به فکر همون مهاجرت میشه. با خداوند هیچ کس مهاجر نسازه. ما تصمیم گرفتم که بیایم یک گزارش متفاوت هم از شهر هرات برای شما داشته باشم. ما در مرکز شهر هستیم. هرات بعد از کابل و قندار سومین شهر پرجمعیت است. ما در کابل یکی شهر کنه کابل داریم، یکی شهر جدید یا هم بگوییم شهر نو داریم. به همین شکل ما از شهر جدید هرات برای شما گزارش‌های متفاوت داشتم در سالهای قبل هم، اما این بار تصمیم گرفتیم بیاییم برای شما تا یک حد اندازه شهر قدیم هرات برای شما به تصویر بکشیم. دقیقاً اینجا که ما ایستاده هستم، این منطقه کدام منطقه میشه؟ اینجا کلش مربوط به شهر کنه یا شهر قدیم هرات میشه. اونو قسمت جاده ملک یا قلعه ملک است. دست راستم ارگ هرات مشهور به قلعه اختیارالدین که در این قسمت است. شما تصویرایش میبینید که من از اونجا هم گزارش داشتم. و اینمی قسمت بعض خانه های مخروبه بگویم یا یک ذرهش تخریب شده، چپه شده، یک کمکش معلوم میشه، یعنی از اونم میفهمی که شهر کنه هرات است. و دیگه ای که من پرسان کردم گفتن در اینجا کسی از 2 منزل بیشتر حق نداره که آباد بکنه، یعنی امو نماد شهر کنه سابق از بین نره یا نمایش. برحال به دلیل از اینکه یک کمک فکر شما هم نگشه من گزارش متفاوت آمدم بسازم. این ما، این شما و این هم شهر قدیم هرات. ما 75 ساله از شهر کنی پای حصار هرات. جوان 75 ساله؟ بله گوشت میگیری؟ میتونی بیر؟ انی جارو وطنی خود ما اینمی دیگه ما تو وطنی زنده دیگه. اینمی یک اولی 6 در 6 جواب است دیگه. جواب میدم تو خوش کار میکنه. خوش کار میکنه که نفرش هم خوش کار کنه. دیگه چیزا که ما داریم مثلا بادام درختیه، مغز بادام درختی، یعنی این بادام درختی هرات است. بادام درختی این چی بدرد میاد؟ یک است مغز ازی برای اعصاب برای حافظه زیاد فایده تقویتیه. کرایه و گیرایی فعلا خیلی کمه خدایی. حالا یک 2 طاقه است یا طاقه پیدا نمیشه گزارش؟ پیدا نمیشه فعلا نه. یعنی این گپ تو صحیح است در کل هرات؟ از صبح من برای خونه بیرون شدم تا حالا خب پیدا نکردم یک خونه. 2 روز 3 روز از صبح بیرون میشم شام میرم. این حالا بیا که یک گوشتی بگیریم پیشتر یک رقم گوشتی بیا. حالا بسم الله. این جارو از اندونزیا در هرات میاد؟ هرات میاد. از این بندر اسلام قلعه؟ بندر میاد به بندر ما میاد، از بندر عباس میاد به هرات، یا تا بالای پاکستان هم میاد.
یا داری؟ نداری؟ چی یک وقت بود ها؟ امی دایره امو بیدای سابق بیدای سابق در یک جای که کمک امو سر صدای دفعه دایره می برآمد کل و منطقه خبر می شد یک دایره کل امو قریه یعنی نفر خبر می شد که نموشه یک گپ است امو تویای سابق یک نفر اوجا گفت که کل گپ بینمو کاکا معلوم است ما چون که کاکا خوشخویه کاکا بیایم نبیم باش بیا اما تو بغل کشی السلام علیک سیادت خوب است جانک جور است خیرت اشتنی خوبی قدمت بروی چشمای ما قربان سرت خدا نکنه قربان سیادت خوب است بخیر هستی مهربانی حالا میشینم او رو بگو چالان کنه اینه دیگه میگم چالان کو بچه امو را چالان کو اینه که ما هم دمی پالی معرفی کنه نه می چی بدا چوکی نه مربان کمتو بشینم بابا نشینه بیادی پتلون دم نیم متره حالا میتونی پرسان کن حالا بگو نه با من پرسان کردن آمدیم دیگه خوب هستی؟ سلام علیکم سعادت خوبه؟ شکر ما یک کمک اراتی یاد گرفته مشتنی تیاری خوبی فضل خدا همه مگر یاد گیری بابا 72 لد یک آدم یاد داره یاد گیر بخیر تو مشهورترین افغانستانی قربان سرت شم زنده باشی همین نامک تبرم بگو نامم امین الله امین الله نامم امین الله جوان 75 ساله از شهر کونی پای حصار هرات اینجا را پای حصار هرات میگن بله خب اون طرف هم دروازه ملک ها که پیشتر من قلعه ملک گفتم اشتباه گفته بودم جوان 75 ساله از شهر کونی پای حصار هرات جوان 75 ساله بله گوشت میگیری میتونی بگیری آخر جوان 72 بته جوان 75 ساله جوان 75 ساله جوان خوبه 15 ساله و 20 ساله کودک هست دیگه تا به 40 سال کودک هست 20 ساله حال تا 40 سال خیمه کودک هستی بله جوان هستی کودک هستی ما 75 76 شدی جوان میشه ما اولین بار است نمیگه پشونیدی خب ایراد جان هست دیگه از ایراد جان خیلی چیزای میشنوی اینی هم یک تجربه شد که جوان 75 ساله تا 40 ساله طفل است طفل است باشه که تو معرفی کنم خب جوان 75 ساله از شهر کونی پای حصار هراتم چو بلبل بام سر شاخ نباتم های فهمیدی؟ بفهمیدم خوب فهمیدی؟ خب بفهمیدم اگر عزیزانم به کابل رس کند سلامت باشد اگر عزیزان کابلی هم پرسان کند از او سلامت باش بگو الحمدلله اگر عزیزان کابلی هم پرسان کرد بگو الحمدلله با حیاتم از شهر هراتم به حیاتم فهمیدی؟ شکر که به حیات هستی اگر رفتی به خیر بم شهر کابل فهمیدی؟ بفهمیدم شهر کابل هم سلامم را به پول باغ عمومی برسان 6 صبح روز رفته بودم اونجا بودم همینجا سلامم را برسان عزیزان کابل هم را سلامت باشد کاسبکارای کمپانی را خدا هدایت کند که با مسافرین رحم و شفقت داشته باشد صدقه تو آدم با احساس کمپانی خیلی اذیت میکنه مسافرین دیگه مانده یا خلاص بدنی خلاص شد کاکا امین الله چند سال از هرات هستی؟ تقریبا 60 سال که بیراتون بود بقیه پشت زرغون بودم ولی سالی پشت زرغون اونجا بودی همین شهر کونه هرات همینجاست از اینجا که استادی طرف جنوبی دست چپت تمام شهر کونه هرات که دیگه شهر وجود نداشته این طرف شهر نو کال دامنه که رفته بر جایی که رفته کلان شده سابق تنها در اینجا بوده بازار داریم 4 بازار همین 4 سو میگن شهر کنه خب اینجا 4 سو هم میگن 4 بازار یکی یکی دروازه قندهار میره همین بازار بود خانه هایش 150 سال 200 سال تاریخ داره از همین اشاره کنه اما متاسفانه زلزله اینا رو هم به خاک یکسان کرد انا حالا باید نو بساختم چی کردم اون سلسله سابقه به هم خورده
اینجا گفتن از 2 منزل زیاد نمیمونه کسابات. آخه گفتم چیز است شهر خونه است، از 2 منزل بالاتر نمیمونه. یعنی خراب نشه نمای سابقش. نماز سابقش خراب از نشه. ولی خراب شده. این ثابات ها داشت، این جاها داشت، این کوچه ها داشت، این راههایی بود که یک چاروا گل به طرف میرفت. دیگه شی رفته نمیتونه. حالا کمی کلانتر شده دیگه شده. قربان سرت بخیر باشی. خدا دیگه در او وقتا چی رقم نانا بود، چی رقم غذاها بود اشاره کنه که مردم پخته میکرد. قلور تروش، قلور تروش، قلور شیر، قلور شیر، اشکنه، اشکنه، قرود، قرود، پتیماش، پتیماش، سوتماش. سوتماش؟ آه. چی؟ چی رقمش؟ او بچه سوتماش دیدی؟ میشنوی دیگه. خود دیگه؟ دیگه بعضی هم که دارا بود شوروا میخورد. چی خاطره داری از او دوران؟ بگو یک خاطره جالب تا باز میریم. خیلی خاطرات خوبی دارم، اما اگر از حال تا به 1 سال دیگه شهر ایراد بگم یک کلمه هم نمیشه. خاطری بود که گشنه بود مردم ولی بیغم بود مردم. امشب ودیش سباشه یاد نمیکرد. حالا از 10 سال خرچی داره میده بکم 11 پر کنه. خب گوش کش که چی میگم. گپام خوب گپای. نفس ظالم شده. نفس ظالم شده. آه. به یک خانم پرده خو میکرد، حال 2 تا داره میگم 30میش هم بگیرم. رسی ازدواج کردی؟ ما؟ آه. والا یک دفعه. الهی شکر خدا رو شکر. برات دیم دفعه نگردی. نگردم؟ نه نگردی. یکم تا میگه برو جوان هستی. نه یک توی دگام بکن. نگردی. اگر مو تبدیل از برات دیگه نگردی. نه خود صحیح است که نه یکم تا میگه جوان هستی برو یک توی دگام بکن. نه نرو. چند معاش میده به تو؟ ماش ما؟ آه. ماش ما گینال بعد باز در پسان برات میگم کالا باز کامرا است کلاگی میفهمم. حالی ما گپا ما رو وقت داری کامرا که وادم گپایی که خراب بود اونا رو پس. نه گپای کاملا عالی. خوشحال شدم رفتم باز اونم چیزایی رک در شیر گفتی به کابلیا میرسم. صحیح است؟ هم سربار قومی برسون. عزیزان کابل به سلامت باشه. عزیزان رات هم سلامت باشه. کمپانی را خدا هدایت کنه که با مسافرین رحم و شفقت داشته باشه. با عزت باشه. کمپانی چور میکنه. اینالا بیا که یک گوشتی بگیریم پیشتر یک رقم گفتی بیا. حالا کنم. الا بسم الله. الا بسم الله. و خیر باشه. خدا کمت نکنه. شاشته بسیار بمون. تشکر. ای، عزت باشه. و خدا میفهم. راستی میگم. قربانک. همین قلب میگم. میفهمم. من می صدای قلبت میاد میشنم. با مان خدا. خدا با مان خدا. یار بخیر یار. باشه. با مان خدا. خداحافظ. چیزی کجی و کریم جور شد یا نه؟ خب چی یک بازار مقبول جارو فروشی ده اینجا. بازار از دیگه از یک دکان هم زیاد است. چند دکان پیشتر هم است. من جاروی مزاری را شنیده بود. اشتام شنیدی نه بچه؟ جاروی مزاری میگفتن چی یک جارویی است. برای یگان حال باش که بعد اینا لیجت گپ دیگه طرف نره. برای یگان آدمایی که یک ذره اون رقم از باز برازو دیگه جارو مارو هم نمیشه. جارو را که یگان وقت میگن پشت جارو خوردی؟ ها؟ منده جارو از او دیگه به هر حال خب بیاییم میگه پارا یک طرف بانیم یگان طرف خب به هر صورت جاروی مزاری را شونده بودم اما جاروی هراتی را اینال ما شما میبینیم. بیاییم که جاروی هراتی چه رقم است. سلام علیک ماما. سلام علیکم. خوب خیریت. شیال داریم. جان شما جوره. خیر. اشتنی خوبی؟ تیار هستیم. تیاری؟ ما دیگه تا که در رات هستم میرم قرار گرفتیم. شیال اول. ایشت میشه. شکر. خوب میشه. حالی وضعیت ایشت میشه. خوب میشه ان شاء الله. خوب میشه. توکل به خدا. خدا بزرگ است. بفهمیدی؟ بفهمید. این ما قیاد. همین که آدم بفهمه که خدا هست همه کار قرار خوب میشه. یک نفر که ما از به نام واسه جان. بله. تو میگم سختیش 100 سال اول است. راست میگه. همین موتور استادی همین یک دون که جدکه خود برای افتاد که برای افتاد تایر به غلط افتاد غل میخوره. هیچ چی چود نداره. همیگه پس. نام چی است؟ حاجی عزیزالله. حاجی عزیزالله.
ولی بازار جارو فروشی از زمین تا او طرف. بله ای کوچی به نام کوچی مجتمع یاد میشه امی دیکونا جارو فروشی هم جارو فروشی اونده ایراد امی دیکونا جارو فروشی عمده را. اونده ایراد خب امینه ما جاری مزاری را شنیدیم، تام شنیده باشی که میگن جاری مزاری از سابق که میگن چقدر خوب شد. خوبشه جارو مزاری مزار دیگر خدایی بالاترین جارو در افغانستان داره جاری مزار است. مزار است. حالا اینا بیایم که با جاری رادم یک کم بلد شیم بفهمیم چی رقم است. چند سال از جارو فروشی میکنی و چند رقم جارو دمیجه هست؟ از ما تقریبا 20 سال میشه جارو فروشی میکنیم. حالا از این چیز میزه به زندگی هم میشه؟ خوبه دیگه بغضر که خدا میده یک وسیله دیگه یرزق من نشاء و به غیر حساب روزی خدا میده یک وسیله است که ای ما بشک می‌شستیم. بشک همین که قناعت کردی قناعت کنی و قانون قناعت کلان است بلیو باز رادیا ما از بس که این زبان شیرین از یاره که یگان وقت میگم خوش دارم میگم همین که قناعت کردن گفته خودش نمی کلان گم کل همون قناعت سردار است قناعت از هر شی بالاتره بشک و یگان تا میگم امروز 10 لک فایده کردم سوا 20 لک فایده نه او به کار نیست خب اینجا نفسای ظالم است نفسای ظالم او نفس ما رو بیسوه اینی را من نو دیدم اینی چی رقم جارو است جارو از جارو علمند است از طرف علمند و فرا میشه این جارو به نام علمندی و فرایی میگن خب علمندی و فرایی این ولی جارو- بازی میدان نمیشه زود یک نه این رقم علا فریساز میکنه بازی تر میدرم انا باید را میگه که تر کو نظیر میبافم انیر باز با هفته میندازیم او میزنه زرد میشه پست نظیر میگیریم انی جارو اتنی خود ما اینمی دیگه تو وطنی وطنی. زنده دیگه اینمی یک اولی شش در شش جواب است دیگه جواب میدم تو خوش خوشی کار میکنه خوش کار میکنه که نفرش هم خوش کار کنه کار کنه نه یگان نفر است که با تو سرسری تیر خدا میره که نه، صحیح جارو کنه اگه کمر صحیح بسته جارو کنه کمر بسته کنه شاید یکی نیم ما بره این چند از قیمتش این قیمت از 60 روپیه 60 روپیه خب این جاروی چیز است نه گفتیم کجا گفتیم علمند و فرا. علمند و فرا ازرات چی است از ایراد ما دیگر رقم جارو نداریم امی قسم جارو میکاریم خوب منتها مثل از این جارو نمیای جاروی ما زمین و مشون فرق میکنه یا اوی سخشدار میای باز مزار خوشه میای بیترین جارو مزاری داره اوش سخشدار می سخچه داره به ایراد سخچه میشه اونجا خوشه میشه جاری سخشه خوشه را میگن خوشه همون خوبش هست بفهمید سخچه که هست با تا چوبک میای و تا به ایراد که ما کشت میکنیم خوب در نمیاد بیشتر بالا در خود ایراد کشت میکنیم کشت میکنیم اون تو خوبش در نمیاد مثل مزار نمیاد مثل مزار نمیاد مزار او زیاد داره مثل چی اون تو خوبش میاد والا این اگه یک آدم دیگه این بود میگه از مزار خراب از هزارات نه حق بعد آدم بگه هر چی که باشه کلش گل یک باغ است از افغانستان فرق نمیکنه ما ایران جا که خوب باشه خوب بشه خوشحال شدم از دیدنت این ما اینجا دیگه رقم جارو نیست دیگه جارو علمندی و فرایی این از اندونزیا میاد این جارو از اندونزیا چی میگی او بدر تو خبر داشتی تو بالا این جارو از اندونزیا دهرات میاد از این بندر اسلام قلعه بندر میای به بندر ما میای از بندر عباس میای به ایران یا تا بالا پاکستان هم میای والا چند شب اینا به کشتی میرسه تا به پاکستان و به ایران با میای داخل اینقدر مشکل میاد مشکل عالی از اندونزیا تا اینجا میاد بازی شاید خوبشان باشه کیفیت محکم خلق دوام داره محکم ها به اولی خلق دوام داره باولی خلق دوام ولی چند است قیمت از سیری پر میاد جاری مزاری که ارزان تره بله برو خیلی دیگه هیچ ما بانش همون مزاری خود ما شما خود ما که دیگه چیزی دیگه وطن افغانستان میوه افغانستان او هوا افغانستان هیچ جا دنیا نمیشه ما قلب دنیای قربان سرت بشینین که میشه چای ما شما من همیشه شیرین گل گلزار بشی لب و جر قربان بشی سرت همین لب پرخنده شما هزاران میلیون میارزه که ما رو لبخند ببینید خداوند تو موفق و داره انتشار یکم وقت میبینی گذاشته هر چی میبینی قربانه که گل گلزار بشی با عزت باشی همچنان کار خدمت به با مان خدا رفتیم با مان خدا با مان خدا خب خسته نباشید ما اینم تو دیگه اینم شهر قدیمی یا شهر کهنه را قدم زده برای شما با تصویر میکشم این قسمت زیارت خرقه مبارک است السلام علیکم خیلی خوش آمدید به شهر ایران خوبین تشکر از شما لطف دارین تشکر خانواده دوستا خویشا قوم کلا الحمدلله به دعای شما
برای خود مشکل چیزی نه ندیدیم. نه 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 دیگه، اما تو از بسیار ایراد خوش هستیم. 100%. هم مردم ایراد اشته. شیرین ایمون زبان، نوازی کردن به شما. شیرین زبان خوش برخورد قربان شما که زنده دیگه باشید. جایی نیست. یک جان تشکر، سلامتی، پایزن خیلی باشید. خوش آمده. قربانتان. نامتون صاحب؟ خلیل احمد یوسفی. خلیل احمد یوسفی از ایراد است. از این خود ایراد هستم. بله بسیار تشکر. من گفتم زیارت خرقه مبارک. بله اشتباه یک خلقه مبارک. بله یک خلقه مبارک در ایراد، یک هم به قندهاره. همین دو خلقه مبارک به افغانستان، یکی به ایراد، یکی در قندهار. یک دو قدمک بزنیم اگه وقت داریم میرم داخل. شما میرین داخل؟ بله. بیایم که بریم. به و چقدر ساحه این زیارت کلان است ها؟ این هم برادر ما. السلام علیکم. آقا صاحب چی حال دارین؟ آرام باش. صحت شما خوب است؟ بخیر هستین؟ خیراتی است ان شاء الله؟ سلامت هستین؟ آرام باش. نامتون صاحب؟ سید زاهد. سعید زاهد. کاکا سعید زاهد چند سال است راد زندگی میکنید؟ من 65 سال. 65 سال. بله. امیریش همیشه سفید شده. ان شاء الله. ان شاء الله. خب ریش برگ باشه سفید میشه بالاخره، یک روز سفید میشه. اینجا چطور؟ اونجا خو از ما میشه. اینجا بسیار سیاهه. نه. بسیار ریش شما بری شما بنزین نخوریم، بری شما بنزین زیادتر نخوریم. این حالا من انگیزه نمیتونی تو که بگوی اونجا سیاه دیگه ما یک رقم اما قام سفیدی نداره. الله میفهمه دیگه، به خدا معلومه، ذات انسان به الله معلومه. این حالا بس اکو طرف وردی خیده او مایج یکم پورا نمیکنم. هر ذات انسان حال عظیم میگن که همین مهاجرینی که میآیه تمام همین تجارای ما، تمام همین سرمایه‌دارای ما، همین خانه‌ای که زیتیه 4 طبق 5 طبق دارم، این مردمایی که زیر چادر زندگی میکنن، اینا هم وطنای ما، اینا رو جای بدم، اینا رو نان بدم، اینا رو یاری کنم. اونجا بابا 20 سال 30 سال در ایران بوده، بعد از 30 سال بیام یک بیک به دستش هست، کودکش هست، اما عیالش هست، دیگه چی نورده، پیسش مانده، سرمایه‌اش مانده، کلش مانده. اینجا خودش محبت کنه، اینجا دولت هم کاری کنه خود از اینا. النوار مرد صاحب اینجا هر تجار وظیفه داره، هر طلا فروش، هر پیاز فروش، اینجا مسئولیت داره پیش الله که خود از اینا کمک کنه. 30 سال بعد یک مهاجر، 30 سال بعد یک مسلمان، هموطن ما شما، برادران ما شما، خورای ما شما آماده بزی شهر سال حاضر شده بعد از 20 سال 30 سال اینا هیچ ندارم، همون بیکش هست، همون کودکش هست، همون خانوادهش آماده از دست جنگ یا بم و اینا فرار کرده، آماده به زینا یاری کنه واسه خدا، واسه الله به زینا یاری کنه. هر کس مسلمانه، انسان با درک، هر مسلمانه که مسلمانه وقت امته اگر 100 میلیارد پول داشته باشی میموری. و می هم وطنای ما که چی گردنشان پت است، از مرز میاد اینجا جای نداره، خانه نداره، بنا یاری کنه. کرایه خانه 3000 بوده، 6000 کردم، 2000 بوده، 5000 کردم. از خدا ترس بخورم. همین روز به سر ما میایه، چی فرق میکنه؟ همین انقلاب ایران کی این فهمید که جنگ میشه؟ هیچ کس پیش بینی نکرده بود، پیش بینی کرده بود یک دفعه یک بلا نازل شد. چند روز است از کابل آمدیم. من 2 روز بندر اسلام قلعه بودم و اونجا گزارش تهیه کردم به خاطر که صدای مهاجرین ما برسه به گوش مسئولین که کمکشان بکنن. یک روز دیگه هم رفتم به طرف شرکت‌های مسافربری که کراها را بلند کرده بودن. بله. و امروز آمدم که از شهر قدیم هرات هم یک گزارش داشته باشم. چون حال آمدم گفتم دست پر بریم برای بینندای ما نشان بدیم. خودت از زیارت یگان چکر میایی چطور؟ من دکان دارم اینجا، هتل دارم. ولی من همینجا میشینیم، خانه ما در کوچه است. بزرگ شده همینجا هستیم، بزرگ شده پای سر هستیم. از این شهر قدیم، از این شهر قدیم. ولی از این محل شروخونه که میگم در ایراد که میگه کاور رفتی پس کوچه ایراد هم تا پس کوچه داره. به این محل که داخل شی شاید کسی که بلد نباشه به زندگی خود بیرون کرده نمیتونه. از پس کوچه های کابل هم بدتره. بازم از تمام مردم همین هموطنای ما شما و این برادرایی که مهاجر هم واسه خدا، واسه روز قیامت، واسه عذاب قبر به اینا کمک کنم. اگر بازم کمک نمیکنم یک چیز از اینا نچاپم عجیب از اینا، واسه خدا یک چیزی عجیب از اینا نگیرم. خدا حافظ منصور شما. برو قربان شم، با عزت باش. بسیار تشکر، بخیر باش. های چه خوب درختای سنجت از اینجا. من اولین بارم است که به داخل زیارت خرقه مبارک در هرات آمده. ما راستی پیشتر شما گفتین که در قندهار هم است، یکی در اینجاست. بیاین یک کم صحبت بکنین در رابطه با این زیارت. این زیارت که از چپن مبارک صاحب هست. یک
نصف چپن اینا در ایرات نصف چپن اینا در قندار. پیامبر ما پیغمبر صلی الله علیه صلی الله علیه و سلم. همین که بزرگان ما میگفتن، پدران ما میگفتن. داخل از او خونه یه روزا پنجشنبه وا میشه که میرم اونجا زیارت میکنم. دمیجا؟ بله داخل زیارت. بله روزای پنجشنبه. پنجشنبه وا میشه میرم زیارت میکنم، بعد از نماز پیشین باز میشه. بشک خوب است. ما که آمدیم دیگه ما هم یک زیارت کنیم. یک زیارت هم میریم. از این زیارت به اینجا چند سال شده باشه معلومات هست؟ هیچ کس در وقت این بزرگا میگفتم یک آفت آماده بوده داخل هرات. او آفت هیچ رقم گم نمیشده. بعد از همون شخصا و بزرگوارا گفته بودن که چپن مبارک رو بدر کنیم به شطور، این آفت گم میشه. چپن که بدر میکنم یک شخص هم همون شخصی که این چپن بدر میکنه مفاد میکنه. برادر از اون شخص به خیالم اگه از قومی و فامیل اینا هست، یعنی که تا حال به این مچته وقتی که بدر میکنم آفت گم میشه، میایم پس سر جای میگذارم اون نفرم مفاد میگه باز معلوماتم نیست دیگه. اگه او میبود شاید یک چیز انتقال میکرد. انتقال میکرد. روبرویش هم ببولی مسته. ببولی مست هم که هست یک شخص بزرگواری بوده به اون وقت قدیم که اینجی پادشاهی ها بوده. دروازه شهر هم اینجی بوده. در پهلوی قلعه اختیارالدین. بله اونه مالک همه. این پشت خور میزنه به در. پشت خور که به در میزنه هیچ کس واس کرده نمیتونه. بعد از یک شخص بزرگوار که میاد فشار میده رو خون میگردانه که میگه تو هم میگه او هم. دروامش هم اینجا به شهادت میرسه و هم اینجا دفن میکنه به نام ببولی مست. زیارت از هم. بسیار زیاد تشکر. خوشحال شدم از اینکه دیدم شما را. یک جان تشکر. ما خود دنبال میکنیم، هم تلویزیون شما دنبال میکنیم، هم داخل. خدا کمتان نکنه. قربانش. ما شما زیارت کنین، ما منتظرم که خود شما بریم. همین اینجا قرار کردن اینو میخوریم. قبولی هست دیگه چیزی نباشه. میفهم همه چیز است. بسیار تشکر. یک جان تشکر از شما. بخیر باشه. کم کسری دیدیم بازم از زیرتی و بخشش باشه. خیره. خوبی بخیری؟ شکر شما خوبه بخیره؟ تیاری؟ شکر خداش. نام چیز؟ یوسف عظیمی. یوسف عظیمی. بله. در هرات میگن اسم تو چیه؟ هم تو میگن؟ بله. مگه ما میگیم نام چیز؟ چطور است؟ از ما مزه‌دارتر است یا از شما؟ فرق نمیکنه. آفرین. شوخی کردم. خب کجا میری؟ اینا نه با کی میبری؟ میبرم به دکان که بخوره. با دکان که بخوره؟ بله. که چی بخوره؟ بخورین نون چاشته. نون چاشته خود که چی میخوری؟ خد قاشق. اما تصویر امو رو ببینین یک دفعه که اون یک شادی هم از دوجه. شیرقم پرندار. اینی دیگه اولین تجربه بود ها؟ او بچه تابادی رقم دیده بودی در شهر که شادی در سر کراچی گک باشه؟ ها؟ برو بخیر باشی. بسیار تشکر. بسیار جالب بود. خب حالا دیگه چیز هم هست که شیامت خالی خشک میخوره؟ نه لوبیا هم هست چپس هم هست. لوبیا هم هست چپس هم هست. دکان چی داره؟ خیلی زنانه دوزی سحر. بشک. ای کل پیسه هموش هست دیگه؟ بله. ها؟ مکتب میخونی؟ بله. مکتب خلاص کنی باز بخیر داینده میخوای چی کاره شوی؟ خیلی زنانه دوزی استادکار شوی؟ بله. که کار لباسای زنانه را بدوزی؟ بله. چرا پیسه زیاد داره؟ کارم خوبه، کاری پیسه هم داره. بله. خب آفرین به شکل است. برو زود ببر که نان سرد نشه. نه سرد چی میشه در این گرمی؟ ها؟
برو بخیر باشه. برو خداحافظ. برو خداحافظ. خداحافظ. ها. حالا اینمی جرا چی میگن امی کوچه را؟ پای آثار. بله. چرا پای آثار میگن؟ به خاطر جای تاریخیه. جای تاریخیه. بله. دیگه معلوم نیست که دیگه چی گپ داره. دیگه معلوم نیست. از رات هستی دیگه پیدا کو که چی میگه. اینا فکر که یک آدم نابلد مثل من میای باید یاد داشته. تاریخ شناس نیم دیگه. بخیر باشی. دمی بازار چی پیدا میشه؟ دمی پای آثار. پای آثار شیرینی، لباس، چیزایی. شیرینی. ادویه. ها. دوا یونانی. بله دوای میوه خشک فروشی. میوه خوش میشه. همین میوه شیرینی خوش میشه. هر چیز از دیگه. از اون سابقه‌اش چی مونده؟ از سابقه‌های دیگه چیزی نمونده دیگه. از اون شهر قدیمش چی مونده؟ قدیم دیگه ما حالا از قدیم خبری نداریم دیگه. حالا از باید خبر داشته باشید. بخیر باشید. بسیار تشکر. خب بیاین که برای ما شما ما چیزی که دیدم دو طرف اینمی اونجا یک چیز نوشته است در اون لوحه اون قسمت به نام بازار ملک هم میگن. این قسمت هم تا اصل اینمی قلب شهر قدیم هرات از اینجا شروع است دیگه. اون طرفش بازدهی کوچه بعض جاهای بسیار قدیمی تصویر داشتی از این کوچه. تصویر هم داشته برای شما. اون طرف میوه خشک فروشی و این طرف دواهای یونانی. چطور هم میگه پای مسیحی است که دقیق گوش کنید؟ بله. چطوری؟ شکر به دعای شما الحمدلله. اشتنی خوبی؟ شکر زنده باشیم سلامتین. شما هم سلامتین؟ شکر به دعای شما. چی کاروباره؟ میگم دیگه سرگذر استاده مطل کار چیزی. اینجا فلکه است؟ بله همین فلکه پا اثار میگه. فلکه پا اثار به خاطر کار؟ بله. چی کارا رو بلد هستی؟ همین کارا برنه‌ای دیگه همین کارایی که دست برنا کار کنی خش بدی سیمان بسازی همین کارا ملات بزنی. در هرات چی کارایی هست که سر فلکه مردم میبرن؟ دیگه همین هر کاری که کار مثلا کارگر که ساده برنا گچکار دیگه کشی کار همین کارا هست دیگه. همین کارا. در یک هفته چند دفعه در کار رفتی؟ یک هفته که دو روز سه روز میریم یک دو سه روز همینجا بیکارش اشتیم. بخیر باشه. زنده باشه موفق باشه. انشاءالله کار پیدا شود در کل افغانستان که بیغم شید. انا و خدا. بسیار تشکر. امان خدا. خواه ما ایران موندیم که کدام طرف برم. جور هستی؟ بخیر است؟ باش بیا. السلام علیکم. بیا. چیال داری؟ بخیر هستی؟ جان جور است؟ خوب است؟ سلامت باش. شما خوبین؟ بیا در جایت بیا که قصه کنیم. داشتی شاهزاده چقدر از ما استقبال. شما با کابل آمدم پیدا نکردم شما اینجا آمدین خیلی خوش آمدین. زنگ میزدی؟ شما نداشتم. بیامدید تو آدرس ما در دارلمان. بخیر باز بار دیگه ولی خوب آمدین. دیگه بیا که باز یک قابلی مزدار بود. بخیر خوب هستم ان شاء الله. قابلی جان پیدا میشه بخیر. خیلی کلا شهر قابلیه. بله. ما را کدام قابلی ندادی. نه شما شاش بس شما بهترین قابلی بیارم. اگه نمیتی قابلی باز بام در کابل که بیای باز نان و چای میتیم. نه با شما قابلی بیاد باز شما ملنگ بده. بسیار تشکر. نام چی است؟ به نام خدا احسان الله رحمانی یک تن از عطاران شهر هرات. خیر ببینید. سلامت. او آدم در کابل کس عطار به کسی میگن که دست پایش بلرزه. اما ترا بچه سابقه دار باشه بفهمه در قسمت گیاه، در قسمت بوته، در قسمت تخم، در قسمت چی و چی که مثلا به دندان دردی چی است، به سردردی چی است، به معده چی است، به گرده چی است، به سردردی، به پای دردی، خلاصه به کلش. فهمیدم. حالا این همه خودت چند ساله باشی او رقمی آدما کار است، تو خود جوان هستی. من خودم 10 سال داخل می کسبم. خورد کلون شدم داخل می کسب عطاری. بله. داخل می کسب 10 ساله؟ بله کم پیش که میفهمم. از 8 سالگی داخل می کسبم. عطار چی رقم آدم باشه؟ عطار خب باید گفته شما میتونه کلون سن باشه، تجربه داشته باشه. کسب ما کسبی است که باید هر چه تجربه بیشتر داشته باشی صحیح‌تر استادی. که تجربه کم داشتی کمتر. از تو 10 سال میشه. از ما 10 سال میشه. برو عالم زیاد داره. خوب است بله. میگه مشکان است که خود گوید نه آن که عطار گوید. خود گوید نه آن که عطار گوید. بله. یه زمان قدیم مانده. بله. خب حالا چی چیزایی اینجا داره که در دیگه جای پیدا نمیشه؟
دیگه جا مثلا کجا؟ مثلا کابل دیگه ولایات یا کلش یک رقم. کلا جنس ها بیشتر جنس ها که در کابل خیلی کمه، جنس ها که از ایران میاد که اونا مال هسته خیلی چینیه. مثلا بعضی چیزایی هست که این سماق است با کابل خیلی کم پیدا میشه. سماق بله. سماق با چی است؟ سماق لیمو ترش برای غذا استفاده میشه. با کابل است ادویه روی غذایه. این که از ایرتیه فرق داره. از هرات چند رقم دوای یونانی دارین؟ تو مشهور نام بگی که ما بفهمیم بعد چی به درد میخوره. از هرات یکی عجقون است. عجقون؟ بله. عجقون به چی؟ برای درد دل خوب است که مقصود از هراته. درد دل مثلا معده چی گرده؟ کلا معده که درد بکنه ارتباط کنه باز عجقون که بخورن درد کم میکنه. آرام کننده درد معده فقط. آرام کننده است، از بین خونه میبری؟ نه. خب دیگه سیادانه هراتی داریم. سیادانه هراتی سنت پیامبره، به کل دردا فایده داره. دیگه ما داریم تخم گشنیز داریم، تخم گشنیز هراتی. خوشبو و خوش‌طعم و داخل غذا استفاده میشه. دیگه چی دیگه چیزا که ما داریم مثلا بادام درختیه، مغز بادام درختی، یعنی این بادام درختی هرات است. بادام درختی. این به چی به درد میخوره؟ این که است مغز از برای اعصاب برای حافظه زیاد فایده داره، تقویتیه. روغن داره، روغن از فایده داره، برای موی سر فایده داره. ما خیلی حساب مزه زدیم. شما از این باید استفاده کنید دیگه. روزانه 7 دانه باید استفاده کنید که اعصاب شما خوب شه. دیگه چی داره؟ دیگه زیره کوی، زیره از کوه افغانستانه، از کوه هراته. دیگه ما تخم شد داریم، بارتنگ داریم، خاک شیر داریم. زیاد چیزای هست هرات. نمیشه دیگه کار ما یک ساعتی جا باشم مشهورترینه که از هرات هست زعفران هراته که به کل دنیا سره. شایدی ها مذهب آمد آذان نماز پیشین. از دنت بسیار زیاد خوشحال شدم. زنده باشین. چهار شب است که مهمان ما باشین. قربانک سرت شم. خوشحال شدم دیدم. ان شاء الله ما خوشحال شدیم. با عزت باشین. شب بفرمایید. با ما سلام علیکم. صحت شما خوب است؟ قربان سرت. خوب است؟ ان شاء الله سلامت هستید. کلاهی خوب است. اومدین دوا بخرید. شهر باستانی ایراد خوش آمدید. بسیار تشکر. سلامت باشین. اومدین کدام دوای یونانی بخرید؟ نه، جایی میرفتم شمار دیدم استاد شدم گفتم باشه حداقل یک قربان سرت. خوشحال شد. معرفی شد. با عزت باشید. باشیم. سرفراز. چی خدمت کنیم؟ میمون ما میشیم که ما به خدمت شما. بسیار تشکر. کجا بخیر فعلا؟ اینم تو میریم دیگه اینجا رو فیلم برداری کده و طرف. شماره خور بدیم شب بیایم. با عزت باشید. خدا. اینا قربان اینی هراتیای میمان نواز که متاسکل استاد کردن گفتن ما تو را قدوز داریم او بدر بگو که باز نگوین دادان از این گپ خدای ما لالا رو تا اینستاگرام خیلی دیدیم، تا همین صفحه مجازی شما خیلی دیدیم. خدای چیزا خوبه از مردم سوال جواب میدن. نامش چی است؟ نویدم برا خورد شما. ما یک 10 روز میشه از ایران آمدیم به هرات زندگی میکنیم والا. حالا کم دنبال خونه ایم که خونه گیر نمیای به بسته هرات. خانه کرایی گیروی هیچ رقم نیه. حالا یک چیز دیگه را برام بگو. حالا نه کرایی پیدا میشه نه گروی، فروشی خو یک طرف. هیچ کدامش پیدا نمیشه. فروشی پیدا میشه ولی گرون دیگه. کرایی و گیروی فعلا خیلی کمه خدای. حالا یک دو طاقه سه طاقه پیدا نمیشه گزارش. پیدا نمیشه فعلا نه. یعنی این گپ تو صحیح است در کل هرات از صبح من برای خونه بیرون شدم تا حالا خو پیدا نکردم یک خونه. دو روز سه روز صبح بیرون میشم شام میرم. ما خو خونه از برای دومات خو اینا که اینا تازه آمدن. اصلا بگیر نمیاد. شرایط به مردم یک ذره به خاطر همین خونه به هرات سخت شده. کراها چطور است؟ کرای خانه ها را بلند کردن؟ کرای خانه که مثلا پارسال بوده 1000 امسال میگه 3000 4000. ببین توی خانه که پارسال بوده 10000 امسال به 20000 کرایه نمیده. الان مثلا میگه 5 لک پول بدید 5000 کرایه یک خونه داره. خونه که مثلا به 5 لک کسی گیرو نمیکنه. شرایط به مردم سخت شده. ان شاءالله که خدا ما کدتیشه در بند پای خود میزنیم. خدایی همونطوره. خود ما بر خود ظلم میکنه. مثلا یارو که 3 تا 4 تا خونه داره از اون وقتا میگه یکی بشینه خونه مروش کنه که کسی مثلا توسعه نشه حالا به 5 لک گیرو نمیده. حالا خیزو بیگانه چی کلا؟ به خدای چی دیگه از بیگانه ده که مار بندازن بیرون هیچ. به شهر خود بکیت باشه بفهم. ما همیشه هم تو خودکش بیگانه پرور بودیم. همینطوره مردم افغانستان واقعا همینطوره. این همینطور است که در جنجالا افتیده. به خدا. این حالا باز بعضی کسا مرا میگن نگو.
نه بگو آزاد باش. دیگه خیلی چیه؟ چشم سر میبینیم ما شما این کارا. حالا سعی کن نفر در اوج خانه موتر زندگی از دست داد. همین خود ما داشتیم. خود ما اونجا خانه موتر زندگی کارگاه فلان. نمونه خیر. 20 تا کارگر داشت تو ایران. گاراژ نمکیدش که 20 تا پیش کار میکرد. حالا خونه پیدا نمیکنه باشه وطن خود. در خاک خودش. خدا. پیدا نمیکنه. 20 تا کارگر داشت حقوق میداد. حال در خاک خودش بی خانه مونده. خداوند رحم کنه دیگه. بیار باشه. خوشحال شدم از دیدنت. قربان شما. خیر باشه. خدا بسیار زیاد تشکر. به داخل اینستا پخش میکنه. به داخل یوتیوب، اینستاگرام. خاطر ما اینستاگرام فلاگریم، فالوور داریم. نه جای نشر میشه. بسیار زیاد تشکر. قربان شما. سلامت باشید. این میره دایرات چی میگن؟ موتورسیکل میگم دیگه. نه موتورسیکلت میگن. موتورسیکل میگم. ما موتورسیکل میگیم. ما موتورسیکل میگیم دیگه. فرق نمیکنه. ایرتیا میگیم سیکل. فدای شما. ما شما میدیدم به تا اینستاگرام به خود به فالوور دارم بلاگرم میدیدم واقعا کلیپا خوبی میگیره لالا همین مردم رو جمع میکنه بالاخره یک سوال جواب عدل میکنه. با عزت باشی. قربان شما خوشحال شدم. همچنان با واسه همه قدر مشکلات هنوزم خنده میکنی. صدقه لبخند خنده کن. اول بعد بخندیم. برو خوشحال. خدا مشکلات رو آسان میکنه ولی همگی ما شما برو بخیر. خدا حافظ. خدا حافظ. یک بغل کشی. سلام بغل کشی. همه تو قائم. همه تو قایم. السلام علیکم. صحت شما خوب است؟ بخیر است. خیرتیس ان شاء الله. بلگی هزارات است. بله بله. خب چطور است وضعیت؟ وضعیت ما دیروز انگار پری روز از ایران آمده. گرمی ها چطور است؟ گرمی خوب است دیگه والله. اونجا زیاد گرمی بود. کجا؟ ایران. تازه رسیدیم؟ تازه. همیاله؟ نه ما دیروز آمدیم از اسلام قلعه بودیم آمدیم اینجا. گفتن یک کمپاین برای انداخته بودن موترها رفت آمد میکرد شخصی. بله بله بله. یگان تا را مفت می آورد. خدا خیر بده آقای چیزه که اتوبوسا چیز کردم بیاوردم لب مرز از اونجا کمکی مردم میارم مردم هرات واقعا دست درد نکنه همین واقعا سنگ تمام گذاشتم اونجا مردم هم خیلی شلوغه خیلی ازدحامه خیر بینم که بیام آدم کمک کردم مردم رسوندم به هرات اونایی که فامیلی هم خیلی بر از اونو سخته بعد از اون دیگه هر چقدر توان داره برای از اونو کمک کنه خیلی خوب میشه هر کس که موتر شخصی داره بره اسلام قلعه بله بله 2 ساعت راه است قدر مصرف هم نداره بله قاعده وستوان خود یک 4 نفره که پیسه نداره کرایه را نداره همو را بیاره در شهر هرات باز از یک چاره میشه پروردگار کمک بله بله دقیقاً بسیار تشکر قربانش خوش آمدی با وطن زنده باشین تشکر خدا دیگه هیچ مهاجر نسازه هیچ وقت هیچ بنده مهاجر نکنه خدا تشکر خوشحال شدم همچنان قربان شما خوشحال شدم از دیدن کلتان کار خدمتی از برام بیا اینجا اینجا بسیار تشکر بریم میمون بسیار تشکر بخیر باشید قربان چطور هستیم بیادر جان کابلی جان خوب هستیم بیادر جان هراتی جان خوب هستید خوب شکر بخیر هستیم جان که شما جور است شکر فضل خدا مقبول میگم رو به ما میدادی که من رفتم نمیزد من رو یک مباب پوشم تو خو نگرفتی ما مجبور بگیرم دیگه صحیح در گرفتیم خدایی گرم است هرات کو خدایی گرم حالا چند درجه گرمی باشه شاید دیگه 42 43 باشه 42 43 بله درام که نگرفتیم بسیار است خدایی دیگه زیاد گرم است ما که خود ما به خدا سوختیم دیگه ما خود ما اینجا تربار داریم تربار میفروشیم دیگه خدا را شکر خوبه کسبی هم خوبه شکر کسبی خوبه روزگار میچله شکر خوب است برو شکر خوب است شکر دیگه خوب هستیم ان شاء الله خیلی خوشحال شدیم که شما را دیدیم به ایراد دیدیم قربان سرت چه به خدا ما خیلی انتظار شما داشتیم که خدا شما بشینیم صحبت بکنیم خیلی خوشحال شدیم از دیدن شما بسیار تشکر سلامت باشین قربان شما با عزت باشید برو بخیر باشید سلامت باشید قربان شما
بالاخره که رسیدیم به پایان گزارش‌های ویژه ما از هرات باستان. متاسفانه 2 بار ما به ولایت هرات و باستان سفر داشتم. یکی 3 سال قبل به خاطر زلزله زدگان که خاطرات ناخوش با خود بردیم و یک بار دیگه هم فعلا به خاطر مهاجرین ما که در اسلام قلعه آمده بودن و چند گزارش دیگه از شهر هرات بر شما داشتیم. باز هم خاطرات ناخوش میبریم، اما درست است که ما جگرخون شدیم به خاطر مهاجرین ما، اما شکر که در وطن است. خیر است، سختی ها را میبینن حالا، اما همی که در وطن آمدن کل ما یک شای وطن ما را بسازیم. من گزارش هم گفتم 3 وقت یک وقت میخوریم، اما 3 وقت یک وقت میخوریم اما در وطن خود میمانیم. تشکر از شرکت هوایی کامیر به خاطر تکت های رفت و برگشت ما به هرات. اگر زنده بودیم باز در گزارش های بعدی هم هستیم، اگر نبودیم حقتان حلال کنیم. رفتیم از هرات با خاطرات ناخوش.